قسمی که میبینین ما در چهارراهی 500 فامیلی قرار دارم. دکانا و بعضی لیسه های خصوصی بر ما گفتن که همیجا بودن، اونا را هم تخریب کردن چون به نقشه بود. وقتی که تخریب شد، شما از مسئولین شهرداری کسامت پیشتان گفت که برتان کدام جای دیگه در نظر؟ نه، ما را تاول در نظر نگرفته. ما یک دم مسئولین شما کسامت پیش نه یار ما گفتن در جریو مونده ما را تا جای نشون میتای برادر پاس کوچه ما دک به پاس کوچه دو اینجا ما تو میریت مو مورم یک روز فقط می 12 بجه وقت داد که بعدا مال تا جمع کنم. این ساعت دکان بود. این حال خودت فکر کن که اگه اینجا دکان باشه خیلی مردم در کجا را بره؟ صاحبای تانک ما شمال رفتن گفتن تابل خون آمدیم. خام. چیزام نگفتن؟ تابل چیزام نگفتن دیگه. خام. فعلا همین ساعت را تحریم کرد بخاطر سایه سبز. سه روز پیش که یک هفته پیش میگفت که آمادگی تنه بگیری یا نیم پاکاری میکنی. باز شما چی گفتین؟ باز ما هم تکرد مقابل زیده نگرد. دیزاین هم کردی؟ جورش هم کردی؟ نصب شام کردی؟ کل همی کارها از یام مربوط میمید. ماشاءالله چقدر مقبول نام خدا جور شدن؟ مقبول میشیم شالا بخیر یک دفعه تکمیل شد و حالا زیر کار هستم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام وطنداران عزیز، طرفداران افغان ویژن، امیدوار هستم هر کجایی که هستین جور و صحت و سلامت باشین. دوستان عزیز، باز هم با یکی از گزارشات ویژه من با من ظهورالله نوری خوش آمدین. قسمی که میبینین من در چهارراهی 500 فامیلی قرار دارم. چهارراهی 500 فامیلی که قبلا گزارش من داشتم بر شما، کار جریان داشت، چهارراهی را نام خدا تزیین کردن، جور کردن و یک سلسله کارهایش هم همچنان باقی مانده و همچنان در اطراف از این که دکان ها بود و بعضی کراچی ها اینجا بودن مصروف کار بودن، دکان ها و بعضی لیسه های خصوصی بر من گفتن که همیجا بودن، اونا را هم تخریب کردن چون به نقشه بودن. دیگه بیشتر حرفا را امرای مردم می داشته باشیم و کسایی که اینجا اگر دکان داشتن کسی را پیدا کردیم همچنان امرایشون صحبت ها را می داشته باشم که بیشتر مشکلاتشان هم بشنویم و چگونه اینا ای کار کردن، آیا مردم در جیجان گذاشتن یا خیر. سلام احترامات، خوب است ان شاء الله؟ بخیر است، قربانتان سلامت. یک معرفی کنین به دوستا خدا. بیادر ما آدم چاره 500 مالی دکان ما بود. خب بیادر بسیار بخش دیگه اول بیادر این دیگه از سر شاروات های بگیرم از سر چکی بگیرم بیادر همه کدر شروع میکنیم که پیش از این که کار شروع شد آیا شما را در جیران گذاشتن نگذاشتن، خبر داشتین نداشتین؟ بیادر ما را یک روز فقط 12 بجه وقت داد که بعدا مالتان را جمع کنی. ما بعدر مواد تعمیراتی اینم اینجا بعدر این مواد تعمیراتی کنم قسمت دکانتان اینم اینجا اینم این سایه که تخریب شدن از ما بعدر شاروال هم داد گرفت، هم مالیه ما هم جواز ما کلش بعدر مکمل پاک بود. این اینجا هر نفر را به در 20 لک 15 لک فتا اوندار ساخت. پیش از این کار خود شروع کنن آیا کدام احوال از کسی شنیده بوده این یا گفته بودن؟ نه کس ما را نگاه، فقط امی 12 بجه به در امی کاغذ آورد که به در برداره تا امی ما را ما قواق نداد به در که مثال رنگ ما را هر کدام ما به در ده لک به در ما در از این ضربه خورده ما لک رنگ ما به در مایده شد به در کل چیز ما به در دیگه چی را بگویم به در انال با به رنگ با به در کلش توانی هر دو دکان 50 دانه بدر دکان بود، هر 50 دانه شهر کدومش دلک 12 لک فقط قرضدار بدر اینجا بدر به مردم قرض دادیم، قرض گرفتیم از شرکت. آره این مشکل ما رو بدر دولت بدر مجبور است که رفع کنه. وقتی که تخریب شد شما از مسئولین شهرداری کسامت پیشتان گفت که برتان کدام جای دیگه در نظر؟ نه ما رو تاول در نظر نگرفته. ما یک دم از مسئولین شما کسامت پیشتان نه یار ما گفتیم در جریان مونده ما رو تک جای نشون میتی بدر دو پاس کوچه ما دک به پاس کوچه دو اینجا ما تو میریت مو کم میچلا این مشکلات دیگه اینجا ما اینه مقا نقصه که ما بدر از شاروال بدر خواهش میکنیم که بدر ما رو یک جای خوبی جبتا ما رو که در جای خیرخانه نتدم اینجا ما مشتری ما بدر هر کدومش دل عرفت دوازه لفه ما رو مردم برده. خب حالا ما یادر مجبوره که از یخن ما میگیره ما مجبور از یخن شاروال سای بگیریم
مشکل ما را که بدر شاروال سوی بدر رفع نکنه هیچ گان نداره که بدر ما را جای نتا این سایه بدر 15 سال بدر ما جایداد اینجا بدر تحویل میکردم به دولت مالیم پاک بود، جوازم پاک بود، جایدادهای ما پاک بود. خود در است که این ساعه خو مکمل مربوط سرک میشد که این سرک چهار سرک تا آخر او طرف هم میره قصبان میره دیگه ای که این کار کردن در جیجان نگذاشتن یا عجله ای شد شاید کنم تصمیم حتما بر شما بگیرن با ما که ضروریت هست بگیره بخاطر که ضروریت هست مرم یک ما پیش میگفت ما هر کدوم ما چهار لک پنج لرفن رنگ آوردیم مرد این وقت کار کرد مالای تنه کجا بردی؟ مال ما میال تیت هست در کدام از در بدر اتنیمی جا چیر شد ات وقت مدر اومد کرن دارد چیر شد کی چور کرد؟ یه بدر یال اینجا کس که اوته میگه بدر بردار ما دو گدودی بدر مال خود چرا خم بگیرتیم لفق سر ما که دست که اوته بده زده خب یه خیر باشه توکل به خدا زنده باشه خیلی بینه زنده باشه زنده باشه انشالله که یک تصمیم قاطع بر شما بگیرم خدا مهربان است نگرم ما از یخن شما سو مجبور هستیم بگیرم خدا مهربان ما زی وطن هستیم در یه در هستیم دیگه وطن خود نیستیم انشالله انشالله خدا مهربان است بخیر باشید میبینین دوستا که وطندارای ما به این تو یک مشکلات روبرو هستن انشالله که مسئولین امنیتی همچنان یک تصمیم قاطع برای زینا بگیرن که یک جای برشان ندخل مشخص بکنن که من اطمینان کامل دارم که انشالله حتما یک اقدامی که از طرف دولت صورت میگیره حتما یک جای دیگر برشان در نظر گیره که شما ببینید دوستای عزیز برتان گفت اینجا مکمل دکان ها بودن و دکان هایی که کسایی که در این ساحه کار میکرد تقریبا 10 سال و 15 سال اینجا بودن و این سرک مکمل در نقشه بود در اون زمان هم ولی فعلا که عملی شد مردم یک سلسله مشکلات خود داره شکایات خود داره که انشالله به مشکلات از اونام رسیدگی شد بخیر خب دوستای عزیز شما تصاویر ببینیم ما همچنان میریم کوشش میکنیم که وطندارای خود و کسایی که اینجا دکان داشتن اونا را پیدا بکنم ببینیم که چی گفتنی دارن شما تصاویر را تا اون وقت ببینیم خب بیاین دوستای عزیز اونو قسمت سرکم که شما میبینین اونجا را هم تخریب کردن دکانا را فکر میکنم اینمی تانگ تیل هم که هست اینجا تانگ تیل 500 فامیلی اینمی هم در نقشه است که تیلش بخیر خلاص شد بخیر هم گفتم که او را هم فکر میکنم تخریب میکنن میرم امرو از نام صحبت ها را میداشته باشیم و دیگه وطندار های ما اینجا هستن کسایی که معلومات اگر داشته باشن میخوایم امروشان صحبت بکنم که اینی قسمت هم تا اونو قسمت ها اون دوستا ببینین شما تا اون قسمت ها کلش تخریب کردن سرک کلان میسازن بزرگ میسازن خوی یک هم خوب است و هم بد خوبش به این خاطر است که یک ذره منظم میشه از بیروبار و ازدحام و ما شما یک کمک بیغم میشیم و بعدیش به خاطر چهار نفر غریب که در اینجا مصروف بودن اونا را انشالله که برشون یک جای مشخص جور کنن به او خاطر خب آیسه خوب است انشالله صد خوب است بخیر است صد خوب است بخیر است همینجا از خانه؟ نه خانه وطن است کپیسا است خب اینجا چی تو کامدی؟ اینجا قاید مترک است اینجا در لین کار میکنم خب در می لین میباشین؟ لین کار چطور است از این وضعیت خبر داشتین نداشتین شما؟ از این وضعیت دیگه وقت کسی خبر نبود خواه اینه میال ناغانی اینه میتوه غرفه مرفه را برداشته رفتن دیگه این که به کسی فایده شد و به کسی تاوان رو گفت مشکل چی گفتنی داری خودت در مورد ازی؟ در مورد ازی چی گفتنی نداریم دیگه مقصد ازی که اگه آباتی چه خوب به مردم خوب است آباتی شب هم مردم خوب است چهار سرک شب هم بیروبار یک سرک کم میشه سهولت ایجاد میشه و پیشتر هم به دوستا گفتم مشکلات مردم یک کمک کسایی که دکان داشت هست بخوایم نخوایم چون یک چهار به غریبیشان میشد ولی شاید یک جای دیگه برشان در نظر بگیرن شاید در نظر برشان گرفته شد برشان بتن جای بتن به چون دیگه نخواد باشه دیگه کدام پیام خاص اگه داشته باشه اجازه بده تشکر زنده باشه همین که فامیل آباتی و چی چه با خوش هستیم تشکر بخیر باشه قربان تشکر از شما خب بین دوستای عزیز او قسمت هم یک بار میبینیم و اون قسمت دیگه هم که موترهای ساده سو طرف چهارراه چهارایی او را هم برتان میرم از نزدیک همراه مردم محل صحبت میکنم نشان میتم بین دوستای عزیز بریم بجرم
بیشتر براتون گفتم اینجا رو مکمل تخریب کردن، این قسمت هم مکمل تا اون قسمت هایی که تانگ تیل است بیشتر از اون رو هم تخریب میکنن، که فعلا امروز روز جمعه است، رخصتی است، مسئولین هم کسی نیست اینجا، که ما امرایشون صحبت میکردم، کسایی که اینجا مسئول بودن تخریب میکردن پس دوباره جور میکردن، انجینرهای همین ساحه اگر می بودن خب چقدر خوب که ما امرایشون صحبت میکردم که مشکلات مردم چطور میشه برشان رسیدگی میشه یا خیر. خب ما میخوایم که به این طرف برم، همین مسئولین اینجا اگر کسی بود از این تانگ تیل امرایش صحبت بکنم. آقای صبح خان سلام، خوب هستین انشالله؟ مزاحم شویم یک دقیقه؟ خواهش میکنم. خوب هستین انشالله؟ سلام، سلامت باشید. چی کار بار چی مصرفیت اینجا چطور کشیشته بودی؟ ما خود ماتل یک دوست خودشتم هم اینجا خواستیم بریم کجا بغرا ماتل از اوستم که بخیر برای اینجا دوکان چیز خود نداشتین؟ نه اینجا؟ نه ما دوکان چیز نداشتیم. یک سلسله مشکلات ها وطندارای ما داشتن در این ساعه، گفتن که والا شورای کابل آمد دیره تخریب کرد، جای دیگه به ما در نظر نگرفتن. گفتم باش که ببینیم پیدا کردن میتونیم نمیتونیم، امروز جمعه هم است، رخصتی هم است که امروزشان صحبت کنیم. برای فعلا خب جای برای جا چیز نکردن دیگه، پیدا نکردن. فعلا خب یا کلشان تخریب شدن دکان ها، ازدهام بسیار زیاد بود، راه بندی بسیار زیاد بود به خاطر چیز این چارایی بند میشد اکثر وقت، به اون خاطر تصمیم گرفتن که ما در آینده جای برزیا و البته لیستشان نگرفته باشد در نهایه مربوطه شاید برشان جای در نظر گرفته باشه. فعلا خب اینا را کلش تخریب کرد، این ساها مال کلان شده، آزاد شده. خب مردم هم اونال شما ببینید که در بایر سرک آمده جنس خود هم میفروشنه، مردم هم به این سال در گوشک در بیان سودای خود بکنن کدام گپی نیست. خودم قدر سالایی که کس چیز نگفتن آمدن، هر کس دکان خود آیست آیست پیش آوردن، یکان تای دوگام دکان جا کت آیست آیست، حالا که یک بازار برشان جور شد، حالا که شوروری کابل آمد اقدام کرد و فهمیدن که خود سرک ملکیت دولت است و سرک چهار سرک حق داره، نه دولت همیچه که باید آباد کنه تا قسمت های سرک نه فکر کنم بیرنی تا اونو قسمت ها، حالا که تخریب کرده حالا غال مغال همه گی بر آمدن. یه طور اینی ساحه را میبینی؟ اینی ساحه دوکان بود، این حال خودت فکر کن که اگه اینجا دوکان باشه خیلی مردم در کجا را بره؟ اونو پیادره و میلانه بود، توجه سگرت فروش و شور نخود فروش و اینم ایجی چی بلاسته ایم یاو چیز که مفروشن نیشکر، اینا استاد بود بگه موتر ها مزگاه موتر نیسته، نه حال اینجا ریلا کرد امکان داره که این موتر های دو جنبه اینجا استاد کنه، شوری خود از جوار داره برن موتره. کار خوب خواهش من تا برای از این مردم هم مشکل است، بیچاره از مردم یک جای شاروالی در نظر بگیره، برای مردم یک جای کار چیز پیدا شود، ساحه پیدا شود، کار خود همونجا پیش ببره. خدا مهربان است که ات یک کار شود که میگن نه سیخ بسازه و نه کباب، تا اینه متر یک کار شود ما هم خوش هستیم دهی، حالا فعلا تا اینه متر یک مشکلات ها آمده. خدا مهربان است حتما در قبال از نوع یک تصمیم خواد گرفتن. تشکر آجی سه بخند، تشکر خیر باشین، سلامت ببخشین، مزاحم شدم. خب باش که اینجا از مسئولینشان کسی امروی ما صحبت میکنه نمیکنه صحبت میکنین امروی ما کدامتان؟ کجا هستن؟ شما خوب هستین انشالله؟ ساعتان خوب است؟ بخیر هستین؟ مزایم خود نیستم انشالله؟ بخیر باشین، زنده باشین، یک معرفی کوتاه خوب بکنین. نام زهور از ولایت پروان و لسولی شاکر دقمه فیلن باشنده کابل هستن. هم نام هم هستیم اینه دوستا، باید انال امروی ما هم کاری کنی. خب خبر شدیم که نقشه سر طرف تانک تیل شما میایه، آیا ای هم تخریب میشه نمیشه چی گفتن؟ دقیق که معلوم نیستم که میان نمیان، مصاحبه تانک ما شروعات رفتن گفتن تا بل خوند آمدین چیز هم نگفتن؟ تا بل چیز هم نگفتن دیگه، فعلا همین سوال را تخریب کرد بخاطر سایه سبز، نقشه سرک هم نیست سایه سبز هست دیگه، میگفتن هم بشه که سایه سبز میشه دیگه سایه سرک میشه، چون سرک میبینین که یک سرک گفتن میشه دیگه بسیار خورد است، یک سرک گفتن میشه، فعلا وقت از تخریب از اینا بود. یکی از مردم روزگار خراب است، ماه مبارک رمضان آمدنی است، همین که بعد از این دام میشد مشکل نبود، فعلا وقت تخریبش نبود. اینا رو که تخریب کردن پیش از پیش گفتن اول دادن؟ اول برشون دادن، یک هفته پیش اول برشون داده بود که سایه شما تخریب میشه سایه سبز است، بازم مردم این مردم افغانستان ما شما خیلی سخزور است، نه نمیشه نمیشه تا که بالا سرشون آمد تخریب شون کرد. سر از اون وقت هم برشون سه روز که اینا خود بازم ببره یک هفته سه روز وقت یک هفته سه روز وقت اونجا پرسان کردم از یک کس میگه نه با ما وقت هیچ نداد، نه وقت داد، یک هفته پیش خود رئیس نایه آمد وقت داد، سه روز با خود شروع آمد که سایه تخریب میشه سایه سبز است، لطفاً
سوار تخلیه کنه. دید که مردم نشد. با کامان تخلیه کشند چند جا ایجا چپکت کراچه را برد. قسمت بازم برش میگه بره خرد امروزان آینات نبره که نقصان نگونه توان نگونه می خرست و آرخ شد آخرند. باید مردم باید با سلو سلو برده کنه. سوال خود دولتیست ها. بخوای نخوای امروز نه فردا نه پس فردا حتما یک روز سرک جور میشد. صد فیصد. کدام پلان برشان گرفتن؟ گفتن برشان کدام جای برشان تعیین کرد؟ فعلا دیگه جای نگفتن کجا میشن. خام مردم هم دمی چند روز به شروع رفته هستن که می جای سایه تبیز شد که ما در کجا کراچه خدابانیم که یک سیستم ها گفتن که ما به شما یک سیستم جور میکنیم که سایه قصابی ها جدا باشه، سایه ترکوریسی ها جدا باشه، یا فروشی دو که یک سیستم باشه روان باشه. کلو ما خوش هستیم که یک سایه منظم شد، بیره بارم کم میشه، یک جای مشخص کجور شد، همه گیم اونجا میتونه به آسانی مشکل خود رفع بسازه. کدام پیام گفتنی خواست اگر داشته باشین کمره در خدمت؟ پیام به مردم وطن امید است که دائم خوش باشن، آرام باشن، از حوصله کار بگیرن. دقیقاً کشور یک سو یک بحران بسیار اقتصادی بزرگ روان است. بله دست به دست کم هم نتیم این کشور آباد نباشه. دقیقاً تشکر لازم بخیر باشین، سلامت باشین. خب اینا دوستان قسمی که براتون گفتم در اونجا که تانگ تیل هم گفتن که در نقشه است، اما تو رو من شنیدم امروشان صحبت کردم گفت نه ایجا در نقشه نیست، اما ما حدث میزنم چون او دو قسمت هم تخریب کردن، این قسمت بغل دکانه را که براتون در تصویر نشان دادم اینجا هم تخریب شده بود، اینجا هم فکر میکنم که سرک اگذاری دوگاه هم کلانتر میشه اگر کل تانگ تیل ننشد تا یک قسمت جای برن. خب بیاین دوستا او طرف سرک هم میریم امروی دوستا صحبت ها را میداشته باشیم، برنامه را بیننده باشیم. دوستای طرف سرک آمدیم، ببینین شما این قسمت ها کلش من گزارش قبلی داشتم، اینجا مکمل این قسمت ها قصابی ها بود، قصابی ها بود، ترکاری فروشی ها بود، این قسمت ها خدا کنه که من بتانم یکان دکاندار های ایسا حرم پیدا کرده که امروش بیشتر صحبت بکنم که با چی گونه مشکلات روبرو هستن، چی پیشنهادات از سوی شارواری کاباد یا از طرف ناحیه مربوطه شده برشان. اما اینجا کسی را من نمیبینم، دمی کنار سرک ببینم اگر کنم تارو پیدا کردیم. کدام قصاب؟ خوی بچه اگر کار هم؟ خواه بیاین دو طرف میریم و ایستا ایستا اینه میجا یک سه نفر ششتن نانا میخورن، اگر امروی ما صحبت کردن نانا میخورن بیایم یا نه؟ مزاحم نشم؟ بازم سلام احترامات، خوب است انشالله؟ سلام خوب است، خوب بخیر جان. نمیگیره نمیگیره، نوش جانتان، نوش جان، نوش جان، بخیر باشین. چی حال احوال؟ سلام شما خوب بخیر باشین. یک معرفی خوب لالا جان، اسمم گلرحمن است، باشنده کابل هستم، رسولی خرباغ هستم. خب اینجا کراچی غرفه سیگرت داشتیم دیگه فعلا. خب ما به مخاطر آمدیم ایسا اخو مکمل تخریب شده، او طرف چاروی هم تخریب شده بود و او قسمت ها رو من دیدم که کم کم موج هم تخریب شروع است، فکر میکنم تامو تو تا سرک نو یا قصبه هم طرف ها میره. و از همین نای پانزد اگه از همین جایی که کراچی ها مثالش خلاف مانده شده کراچی بود یا مثلا غرفه سگرت بود یا هر غرفه یک بود برداشت شده تا فلان تا سایه که رسید پاکاری کردن. با دوست نایه 11 دقیقه مسایه که مربوطش میشد تو پاکاری کرده تا پایین تا بالا. اوسا مربوط 11 میشه؟ ایسا مربوط کجا میشه این طرف؟ این نایه ایسا که نایه 15 میشه، ایسا نایه 11 میشه. خب هر دو جگه این موقعیت اینجا را که تخریب کرد دکان شما بود، شما خواهد میجا حضور داشتین، چند روز پیش شما روال داد که ما تخریب شروع میکنیم؟ سه روز پیش که یک هفته پیش، یک هفته پیش میگفت که آمادگی تنه بگیری یعنی ما پاکاری میکنیم. باز شما چی گفتین؟ باز ما هم تو کسی مقابل چیزی نگفتیم دیگه، حکومت هست دیگه. گفتیم درست هست، باز کسی متوجه به کار بود، کسی متوجه به پاکدن خود بود، کسی به متوجه به انتقال دادن جای خود بود، تا روزی که رسید کسی که واتو را گرفت. یعنی هیچ باورشان نمید فکر میکرد که مدوران جمهوریت واره یک کسی میگه گپ میزنم و میره باز بسیاری هم مالاش بود که از کواتور آمد، حتی همون مالش باز کواتور دیگه وقتی که او اختار داده بوده خبر کرد باز اون کار خود عملی کرد دیگه. خب باز تخریب که شد اینجا، باز برتان کدام پیشنهاد دادن؟ گفتن دلجمی دادن که ما دیگه جای برتان در نظر گرفتیم؟ تا فعلا نی خو آوازش است که تصمیم دارن که به میکسوی که جای داشت یک جای مناسب برشان درست میکنن دیگه. معلوم تا فعلا نیستن، سه چهار روز گذشته دیگه زمین خدا مهربان است، وقتی اگه خدا مرا کردن حتما یک جای بر شما توکل ما به خدا، ما گفتیم هر که هر چی باشه با خیر مردم باشه، می هر کاری که از خیر باشه خیر خدا پیش کنه، البته هم با خیر ما باشه.
چقدر خوش هستی که شهر ما یک ذره پاک و صفا میشه؟ درست است یک کمک برای شما نقص رسید، شاید یک جای دیگه منظم بر شما در نظر بگیره، چهارایی مقبول شد، تزئین شد و سرک هم چهار سرکه میشه، عبور و مرور مردم هم یک ذره آسان‌تر میشه. چی گفتنی داری خودت در این مورد؟ گفتنی ما دیگه چیزی نیست، خب ما از این وقت خوش هستیم که هرچی پاک شود، منظم شود، تنظیم شود، رفت آمد آسان شود، مردم ای بری بر هرچی که بگرده به تشویش، به جنجال، به مشکلات سر نخوره، دیگه چی سر سبزی باشه، پاک باشه، منظم باشه، جای ما مترس شود، انشاءالله کار مردم هم روان باشه، دیگه نوز خوبتر میشه انشاءالله. خدا مهربان است. فعلا کشور ما در یک حالت بحرانی قرار داره، باید شانه به شانه، دست به دست بتیم، با دولت خود همکار باشیم در عرصه دیگه. خدا مهربان است، توکل به خدا. به خدا، خداوند خیر ما را پیش کنه، هر چی اعظم است که خیر بهتر است. تشکر الله خیر. ببخشید مزاحم شدیم یک دقیقه. به خیر باشین. خب دوستای عزیز، آهسته آهسته میریم به این طرف دمی چارایی. ما میخوایم داخل شوم، از داخل چارایی همچنان ما میخوایم داخل شوم یک گزارش داشته باشم که چقدر کارا صورت گرفته. گزارش قبلی ما را که دیده بودین دوستای عزیز، باش که مترا تیر شوه، این چارا مکمل تکه سبز گرفته شده بود، کارش جریان داشت، ولی نام خدا فعلا می‌بینین که اینطور تا اینی سرحد رسیده. ولی مهدی جان، جمشید، ما خودت ندیدیم که همی نقشه دیگه قسم بود نه؟ جور بخیر، ستان خوب است؟ جان جور است، بغل کشف کنه، مانده نباشی، جور باشی، بخیر باشی. چطور است کاروبار؟ بخیر میشه؟ والا شکر بخیر است، بخیر میشه. نماز جمعه را خواندی؟ بخیر، پس شروع کردی؟ بخیر، نماز جمعه را خواندم. خدا قبول کنه. خدا قبول. دعا کردی؟ بخیر دعا کردم. چی دعا کردی؟ راز بگو. من دعا کردم واسه خدا هر طرف خوب کنه. بشک مجرد است یا عروسی کردی؟ نه عروسی کردم. خب ما گفتم شاید دعای تو مجرد باشی، گفته باشی خدا دیگه ما را متحد بزن. نه هستم، نه عروسی کردم. خب خداوند همتون خوش و آرام داشته باشین تا آخر زندگیتان. کجاست دیگه مسئولین؟ کم کم خو میبینیم که شما مصروف هستین. انجینر صاحیتون کجاست؟ نمیجا هستم. کارا رو بخیر تا کجا رسوندین؟ کارا رو نمیجا بخیر رسیدم برای کم منده. امی منار، امی نشانه که جور کردن، این دیگه هم کارش باقی مانده نی؟ کارش دیگه باقی مانده. بسیار خوب، تشکر. خودت مزایم کار نمیشیم، خود کار در ما یک دور میزنم دمی چاره. بخیر باشی. بیاین دوستان عزیز یک دور میزنم دمی چاره. اینا میبینین که نام خدا اینه چیک اسکلت بندی کردن، جور کردن که بخیر احساسه ای که جور شد نیه. دیگه یک زیبایی خاص خودم میکشه. دیگه میجه یک لالای دیگه ایمون مصروف کار است، ببین چی میکنه. سلام علیکم، حسن انشاءالله ساعتون خوب است. بسیار جد ببخشین که کار را میکنیم، مزاحم شدم. خیر است، خواهش میکنم. چطور از کار بارد؟ بخیر میگذره انشاءالله. فضل خدا، الحمدلله، سلامت باشی. بیاد قربان، سلامت باشی. رابیز کاری، رابیز میگه نه؟ بله رابیز کاری میگه. بله همین مسئول می آبشارک هم هستم، همین کار دیزاین هم خود دیزاین هم کدی، جورش هم کدی، نصبش هم کدی، کل همین کار را ازیان مربوط می آمد. ماشاءالله چقدر مقبول نام خدا جور شدن. مقبول میشیم انشاءالله، بخیر یک دفعه تکمیل شد و حالا زیر کار هستم. باش دوستا که اصل نفر را پیدا کردیم، حالا خوب صحیح به ما معلومات بده. ای نشانه که جور کردن، ای دوگام کارش باقی مانده یا نی؟ بله کارش باقی مانده. این منطقه که از گل و گلکاری میشه، دو قسمت اکاش چمن میشه یا عوض جور میشه، اما عوض اکای بسیار انتیک مقبول. او هم خواهم عوض خودم فراره است که خودم فراره را که جور کردن، این کدام کار دیگهش باقی مانده یا خیر؟ این فراره دیگه کاراش راس فقط همی حساب نصب آبش همین مونده که همین پایپ آبش هم گپاش. افتتاحی ازی بخیر چی وقت است؟ ان شاء الله بخیر، کوشش میشه که در عید رمضان یا نی ان شاء الله پیش از عید ان شاء الله تسمیم دارم بخیر. خدا مهربان است که نام خدا در این وقتا ما شاهدش هستیم که چهارراهی ها سرکا چقدر سرکارش به صورت پیش میره، تزیین میشه، جور میشه. چی احساس دارین شما؟ والا دیگه احساس خوشی دیگه که شهر ما آباد شود، سرسبز شود، هر
فرد یا جامعه باید کوشش بکنه چیزی که توان داره باید به حساب سرسبزی و زیبایی شهر به سم بگیره. دقیقاً. باز تجارا و کسایی که سرمایه دار هستن باید بسیار بیشتر سم بگیرن، کوشش بکنن جای را جور بکنن. دقیقاً. که به خاطر سرسبزی زیبایی خدا مهربان است، بخیر کایسایسته، بخیر یک افغانستان داشته باشیم که دیگه کشورها همه آرزویشان همی باشه که چی وقت بریم افغانستان، اما تو نیست چی وقت بریم افغانستان از افغانستان یک دیدن بکنیم، اما تو نیست. تشکر، بخیر باشین، با اجازه. بخیر باش، سلامت باشی. اصل گپ است. خب بیاین دوستا. حاجی صاحب چطور هستی؟ خوب هستی؟ بیا که حاجی صاحب صحبت کنیم. چطور هستی حاجی صاحب؟ خند خوب هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ قربان زنده باشی حاجی صاحب. خند یک معرفی خوب بکنین خدا. ما از قزوردک هستیم. خب اسمتان؟ اسم برای. خب مسئولیت اینجا را شما دارین؟ ما اینجا چوکیدار هستیم. خب یادت هست که یک روز ما آمده بودم اینجا نقشه را برام کشیدی؟ ها یادم هست. مگرم دیگه رقم برامدی؟ خب چی رقم برامدی؟ نقشه دیگه یک قسم نبود؟ خوی نمی عشق اینی قرار. نشانه میگم اینی یک قسم دیگه بود من به نظر من نمی خواهی تو که می پاشا اما تو معلوم میشه بود نقشه. راستی هم یو خواهی تو میایا عکس شگرفته ای تو میایا. برو خوب شد اینمی یک بهانه شد که نباز بخیر باشه یک بهانه شد که هم شما را ببینیم و هم این طرف ها تخریب شده بود گفتیم بیاییم که تخریب زیاد کرده مردم در چی حال هستن دکاندارا در چی حال هستن. ما هم نان خوردیم سر نان شیدیم نان جان بخوریم. بخیر باشه سلامت باشه. چی وقت افتتاحیه است؟ بخیر که باز خدمتتان بیاییم. خب معلوم میشه که چی وقت جور میشه اینه. خب ما هم کشش میکنیم که زود خلاص شود. پیش از روز است یا در عید؟ بخیر در عید شاید خلاص شود. خدام پیام خاص اگر داشته باشید کمه رخمت دفعه چه جور باشید. قربان تشکر، شکر که جور هستی آجی سبکن. خب دوستای عزیز بیاین این قسمت ها رو یک بار شما در تصویر ببینین. باز وقت برنامه هم کم هستن ناگزیر امرایتان خداحافظی بکنم. این قسمت ها مینه گلدانک هایش جور کردن، البته فواره آب که باز کنن کل کارش مکمل خلاص شوه، یعنی گچ شوه، سمت شوه، منظم گروپای شانده شوه، بازی دیگه یک مقبولی خاص خود پیدا میکنه دیگه. بیاین دوستای عزیز. خود دوستای عزیز رسیدیم به لحظات پایانی برنامه. تشکر از شما که تا این برنامه ما را همراهی کردین، حمایت کردین. خانه تان آباد، سلامت باشین. باز هم انتقاد، پیشنهاد، هر چی داشتین در قسمت کامنت نوشته بکنین، ان شاء الله به زودترین فرصت خوانده و عمل میکنیم. دوستان عزیز، این بود گزارش ما از 500 فامیلی چهارراه. بخیر کارش که تمام شد، مکمل شد، باز میایم خدمتشان، باز یک گزارش براتون تهیه میکنیم و همچنان کسایی که اینجا دکان داشتن ان شاء الله خدا مهربان است یک جای برشان تنظیم بکنن که پس دوباره یک لقمنان خدا پیدا بکنن از اونجا. خدا حافظ و ناصرتان با امید پیروزی افغانستان.